I'm going to attempt to answer Payam's question yesterday about where else does it talk about the law being given through angels. And that was an excellent question, and it does pertain to a verse, of course, in Hebrews chapter 2, verse 2, the message declared by angels. So we want to investigate that just a little bit more. اولین کاری که امروز صبح میخوام انجام بدم، میخوام بپردازم به سوالی که برادر پیام داشت در مورد موضوعی که مطرح شد در فصل 2 رساله به عبرانیان آیه 2 درباره این که نوشته شده که پیامی که یا کلامی که به وساطت فرشتگان گفته شده بود، که ما برگشتیم گفتیم این پیامی هستش که فرشتگان به موسی شریعت رو از طریقش دادن و سوال فوق‌العاده‌ای که برادر کردن این بود که چطور ما میتونیم این رو ثابت بکنیم. و خداوند به موسی گفت اینک من در ابر مظلم نزد تو میآیم تا هنگامی که به تو سخن گویم قوم بشنوند و بر تو نیز همیشه ایمان داشته باشند. پس موسی سخنان قوم را به خداوند باز گفت. خداوند به موسی گفت نزد قوم برو و ایشان را امروز و فردا تقدیس نما و ایشان رخت خود را بشویند و در روز سوم مهیا باشید، زیرا که در روز سوم خداوند در نظر تمامی قوم بر کوه سینا نازل شود. و حدود برای قوم از هر طرف قرار ده و بگو با حذر باشید از این که به فراز کوه برآیید یا دامنه آن را لمس نمایید، زیرا که هر که کوه را لمس کند به راستی کشته شود. دست بر آن گذارده نشود، بلکه یا سنگسار شود یا به تیر کشته شود. خواه چارپایان باشد خواه انسان، زنده نماند. اما چون شیپور نواخته شود ایشان به کوه برآیند. پس موسی از کوه نزد قوم فرود آمده، قوم را تقدیس نمود و رخت خود را شستند. به قوم گفت در روز سوم حاضر باشید و به زنان نزدیکی منمایید. و واقع شد در روز سوم به وقت طلوع صبح که رعدها و برقها و ابر غلیظ بر کوه پدید آمد و آواز شیپوری بسیار سخت، به طوری که تمامی قوم که در لشکرگاه بودند بلرزیدند. و موسی قوم را برای ملاقات خدا از لشکرگاه بیرون آورد و در پایان کوه ایستادند و تمامی کوه سینا را دود فرو گرفت، زیرا خداوند در آتش بر آن نزول کرد و دودش مثل دود کوره‌ای بالا میشد و تمام کوه سخت متزلزل گردید. و چون آواز شیپور زیاده سخت نواخته میشد، موسی سخن گفت و خدا او را به زبان جواب داد. و خداوند بر کوه سینا بر قله کوه نازل شد و خداوند موسی را به قله کوه خواند و موسی بالا رفت. Thank you. That's an awesome scene in the history of Israel. یک تصویر بسیار فوق‌العاده است در کل تاریخ اسرائیل. Now, recall that in Hebrews 1, where the author is quoting all those verses about angels, he quotes from Psalm 104, and he says, of the angels, it says, he makes his angels winds and his ministers a flame of fire. To show how angels can be changed, to become whatever form God chooses them to be in. اگر نگاه بکنید تو فصل یک نویسنده نقل و قول میکنه از مزمور 104 که در مزمور 104 هستش که میگه فرشتگان خود را بادها میگرداند و خادمان خود را آتش مشعل. So in the passage that our dear sister just read, notice in verse 16, thunders and lightnings and a thick cloud and a loud trumpet blast. آیه 16 رو که خواهرمون خون تو خروج 19 رو بهش نگاه کنید، میگه و واقع شد در روز سوم رعدها و برقها و ابر غلیظ بر کوه پدید آمد و آواز کرنا یا شیپور بسیار سخت، به طوری که تمام قوم که در لشکر بودن بلرزیدند. So it does not say, Payam, that this was angels, but it seems quite clear that, at least to the Jewish mind,
this was angelic beings. These were angelic beings who were the cause of these awesome sights and sounds. پس مستقیما نمیگه که فرشته ها بودن، ولی با تعریفی که از اینجا میکنه که چه اتفاقی افتاد، تجربه‌ای که موسی داشت، بر اساس نوشته های دیگه که نگاه میکنیم میتونیم بگیم که غیر مستقیم داره میگه که اینا فرشتگانی بودن که خودشون رو اینجوری ظاهر کردن. So there are 4 verses in the New Testament that explicitly say the law came through angels. We mentioned yesterday 3 of those. One is in Hebrews 2:2. 4 تا قسمت هستش در عهد جدید که مستقیما داره میگه که شریعت از طریق فرشتگان داده شده. ما به 3 تاش دیروز اشاره کردیم. یکیش خود عبرانیان 2:2 هست. 2 of them are mentioned in Stephen's speech in Acts chapter 7, Acts 7:38 and 7:53. و 2 تاشون رو تو اعمال ما میبینیم، یکی اعمال 7:38 و همچنین اعمال 7:53. And then a 4th reference is in the writings of the Apostle Paul, Galatians 3 verse 19. و چهارمیش توی نوشته های پولس رسول هست، غلاطیان 3:19. So it's very clear that at least to the Jews of that time there was a established tradition that the law had been ordained and had been mediated through angels. بس این میتونیم بگیم که در طول زمان این به اصطلاح دکترین یواش یواش وارد سنت های یهودیا شده بوده که این فرشتگان بودن که شریعت رو به موسی دادن. Turn over to Deuteronomy chapter 33. Deuteronomy برید به chapter تثنیه 33. 33. Verse 2 of chapter 33 of Deuteronomy. آیه 2 فصل 33 تثنیه میگه گفت یهوه از سینا آمد و از سعیر بر ایشان طلوع نمود و از جبل فاران درخشان گردید و با کرورهای مقدسین آمد و از دست راست او برای ایشان شریعت آتشین پدید آمد. All right. He came from the 10,000s of holy ones and with flaming fire at his right hand. Very strong indication there in this verse. And of course, this is Moses speaking, giving his final blessing to Israel before he dies. Very strong indication there that he's referring to angels, even though it doesn't specifically say that. این وقتی میگه با کرورهای مقدسین آمد و از دست راست او برایشان شریعت آتشین پدید آمد، مطمئنا نمیتونه فقط خدا باشه. خود موسی داره اینجا صحبت میکنه، منظورش فرشتگان هستش. یه کرور 10,000 تاست، میدونین که هزاران کرورهای منظورش هزاران میشه. هزاران مقدسین اومد. Oh, again, this is not just ironclad proof, but it's very strong indication that angelic beings were on the Mount Sinai when God gave the law. اینا نمیتونیم بگیم 100% یک به قول معروف اثبات فوق‌العاده است، ولی مطمئن هستیم که وقتی که در کوه سینا موسی بود یک سری فرشتگان هم حضور داشتن. So there are two distinct possibilities. بس 2 تا اینجا فرضی وجود داره. One, either Moses was given the law by an angel or angels. یکی اینه که موسی شریعت رو بهش یک فرشته یا فرشتگان داد. Or he was given the law directly by God as God was accompanied by angels. یا دومین فرضیه هم اینه که مستقیما شریعت خداوند به موسی داد، اما زمانی که این اتفاق افتاد توی اون به اصطلاح رخ داد فرشتگان هم همراهی میکردن و بودن توی اون جلسه.
Can you imagine how Moses felt when he was up on that mountain? The people were down in the camp, scared to death. They were trembling when they heard that awesome roar and trumpet sound and smoke and fire. Imagine Moses being up there and all those angels and incredible. میتونید تصور بکنید موسی اون بالا بود چه اتفاقی واقعا افتاد که تونست ببینه فرشتگان رو. اون تجربه که داشت، مردم هم پایین کوه ایستاده بودن و از ترس و لرز داشتن میمردن به خاطر صدای اون شیپور، صدای رعد و برق و همه به لرز افتاده بودن. این تجربه عجیب و غریب بوده. One final comment and a few scripture references. There is a pattern of God using angels to deliver his word. In scripture, there's a pattern of God using angels to deliver his word. یک الگویی توی کتاب مقدس هستش که خداوند از فرشتگان استفاده میکنه برای پیام رسانی به اصطلاح کلامش به دیگران. I'm going to give you several scripture references. Don't look them up now, but look them up later and read them. من چند تا رفرنس برای این میدم ولی الان نگاه نکنید، بعداً برای خودتون مطالعه کنید. All right, first is Genesis chapter 19 to Lot. پیدایش 19 هستش یکیش. Then Daniel chapter 9 verses 20 through 27. God giving his word to Daniel. دانیال 9 20 تا 27. All right, then there are 4 instances in the New Testament where we see this. One is Luke chapter 1 verses 11 through 20. یکیش لوقا هست تو عهد جدید 1:11 تا 20. This was to John the Baptist's father, Zechariah. پدر یحیای تعمید دهنده زکریا. فرشتگان باش. And then Luke chapter 1 verses 26 through 38. لوقا 1:26 تا 38. This was to Mary, the mother of Jesus. And then این مریم بود مادر عیسی مسیح. Matthew chapter 1 verses 20 through 25. متی 1:20 تا 25. To Joseph, the father, Yes. well, the یوسف بود. earthly father, I guess you could say, of Jesus. پدر زمینی عیسی مسیح. And then finally, Acts chapter 27, verses 23 and 24. اعمال 27 23 و 24. To, of course, Paul. And Paul says there in verse 23, he was trying to encourage the people on the ship that nobody's going to die. He said, tonight, an angel of God stood before me and said, do not be afraid. He said, I was communicated with directly by an angel. Amazing passage there. و توی این 27 23 و 24 پولس رسول هست که داره صحبت میکنه به افرادی که باش تو کشتی هستن و میگه که فرشته آن خدایی که از آن او هستم خدمت او را میکنم به من ظاهر شد. گفت ای پولس ترسان مباش زیرا باید تو در حضور قیصر حاضر شوی. این فوق العاده است که فرشته خدمت داشته میکرده به پولس. All right. Now, as we get into this passage of the end of chapter 5 through chapter 6, especially the warning part, I want you to keep in mind one very important fact. همینجوری که ما میخوایم بریم توی قسمت آخر فصل 5 و فصل 6 عبرانیان، مخصوصا قسمتی که ارتباط داره با هشدار، میخوام یه موضوع همش تو ذهنتون باشه. And it's actually very simple.
خیلی هم ساده است. There are two kinds of faith. دو جور ایمان وجود داره. Genuine واقعی or counterfeit. و یا قلابی. I meant to bring a $20 bill with me and hold it up and talk about counterfeit money. But we see people that we know for sure have real, genuine faith. And then there may be other people that we're not so sure about. But anyway, that's up to God to decide that. But they're a counterfeit, like a counterfeit money or something, is designed to fool even experts. They look at that maybe $100 bill or whatever, and it looks perfect. But to an expert who can see just these tiny little things, that they can see it's really a fake. So we must remember that when we're talking about faith, there are two different kinds: the real thing or a fake, a counterfeit. و مثل یک پول قلابی با پول واقعی داره ایمان. وقتی که ما به پول قلابی نگاه میکنیم، اونایی که میان پول قلابی رو درست میکنن طوری درست میکنن که بتونه خوب گول بزنه. فقط آدم هایی که خیلی توی این کار حرفه‌ای هستن میتونن نگاه کنن و یک تفاوتی رو توش بالاخره پیدا کنن که با پول اصلی داره یا نه. ما هم وقتی مردم رو نگاه میکنیم، بعضیا انگار که واقعا ایمان رو واقعی دارن، بعضیا خیلی مطمئن در موردشون نیستیم، ولی در نهایت این کار خداونده که قلب‌ها رو میبینه و متوجه میشه که کی واقعی هست، کی قلابی هست. Okay. A very, very important parable that Jesus told is the parable of the sower or the parable of the soils. It could be called either one. یکی از مهمترین حکایتایی که در این مورد عیسی مسیح داده حکایتی هستش که ما بهش میگیم حکایت 4 نوع زمین. یک نفر 13 3 تا 9 داره، درسته؟ بفرم. و معنای بسیار به مثلها برای ایشان گفت. وقتی برزگری به جهت پاشیدن تخم بیرون شد و چون تخم میپاشید قدری در راه افتاد و مرغان آمدند آن را خوردند. و بعضی بر سنگلاخ جایی که خاک زیاد نداشت افتاده به زودی سبز شد، چون که زمین عمق نداشت و چون آفتاب برآمد بسوخت و چون ریشه نداشت خشکید. و بعضی در میان خارها ریخته شد و خارها نمو کرده آن را خفه نمود. و برخی در زمین نیکو کاشته شده بار آورد و بعضی 100 و بعضی 60 و بعضی 30. هر که گوش شنوا دارد بشنود. آمین. Okay, so the disciples are listening to this and they're wondering, wonder exactly what that means. And so Jesus is going to tell them very clearly the interpretation or the meaning of this parable. الان شاگردان دارن این مثل رو میشنون، این حکایت رو از عیسی مسیح و خوب متوجه میشن، میخوام ببینن مسیح منظورش چیه و مسیح حالا میاد تشریح میکنه، تفسیر میکنه مثل خودش رو. All right, and now our sister will read verses 18 through 23 of Matthew 13. خواهرمون متی 13 18 تا 23 رو میخونه. پس شما مثل برزگر را بشنوید. کسی که کلمه ملکوت را شنیده آن را نفهمید شریر میآید و آنچه در دل او کاشته شده است میرباید. همان است که در راه کاشته شده است. و آنکه بر سنگلاخ ریخته شده است اوست که کلام را شنیده بیدرنگ به خوشنودی قبول می‌کند و اما ریشه‌ای در خود ندارد، بلکه فانی است و هر که سختی یا صدمه‌ای به سبب کلام بر او وارد آید دستاعد لغزش می‌خورد. و آنکه در میان خارها ریخته شد آن است که کلام را بشنود و اندیشه این جهان و غرور دولت کلام را خفه کند و بی‌ثمر گردد. و آنکه در زمین نیکو کاشته شد آن است که کلام را شنیده آن را میفهمد و بارور شده، بعضی 100 و بعضی 60 و بعضی 30 ثمر میآورد. Thank you. Okay, this is a perfect background framework to
help us understand what's going on in Hebrews 6. این یک پیشینه یا زمینه فوق‌العاده هست برای اینکه یک ساختار ببخشه به فهم و درک ما از عبرانیان 6. Notice that of these four kinds of soil, which represent different kinds of people, two of those are people who actually receive the word. They hear it and they receive it. از این 4 تا نمونه‌ای که زد 2 تاشون هستن که کلام رو میشنون و قبولم میکنن. But only one of these types of soil produces fruit. ولی یکی از این نوع زمین هستش که محصول میده. Only one does Jesus call good soil. فقط یکیش هست که عیسی مسیح میگه زمین نیکو. All right. Just we won't talk any more about that, but keep this always in mind as we are reading and studying Hebrews 6. بیشتر در مورد این صحبت نمی‌کنیم، فقط اینو تو ذهنتون داشته باشید همونجوری که داریم مطالعه می‌کنیم عبرانیان 6 رو.